چای گلم، تو شما همه حضورتون اعلام کنید یه سوره رو من بخونم، چون آغاز هر کاری با نام خداست. میخوام سوره والعصر بخونم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلی العظیم. آفرین به بچهای گلم که گوش کردن. حالا آیت الکرسی رو یه قسمتشو میخونم، همه با دقت گوش کنن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بچهای گلم، من یه سوره والعصر خوندم، بعد آیت الکرسی یه قسمت دیگه‌شو خوندم. شما بر اثر صدای منو هد بذارید گوش کنید، تمرین تکرار کنید، ناخودآگاه حفظ میشین. البته من گفته بودم که آیت الکرسی اختیاری هست، اما بچه ها چرا آدم چیزهایی که خدا دوست داره ما برای خطرها بخونیم گوش نخونیم تمرین کنیم؟ حتما تمرین تکرار کنید، ناخودآگاه حفظ میشین. الان خیلی پدر مادرها آیت الکرسی رو حفظ هستن. چون آیت الکرسی عظمت خدا رو میخواد به ما بگه که ما رو از تاریکی ها به روشنایی ها میاره، بنابراین تمرین رو تکرار کنیم. الان شروع میکنیم از آقای محمود فر. سلام آقای محمود فر. سلام گلم. سلام عزیزم، چطوری؟ صبحت بخیر. صبح شما هم بخیر. ممنون. میگم صبح از خواب بلند شدی چی گفتی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. آفرین. حالا میتونی بگی بسم الله الرحمن الرحیم یعنی چی؟ یعنی به نام خدا. بقیهشی بسم اللهش میشه به خود، به نام خدا. الرحمن یعنی بخشنده، رحیم یعنی مهربان. حالا کابل چی؟ به نام خدای مهربان. به نام خداوند بخشنده مهربان. پسر گلم بیا اینجا رو برای من تعریف کن. یا این صفحه اینجا رو میبینی روی مانیتور نگاه کن. بله. نیکی به پدر مادر به عربی میشه چی؟ و به والدینت احسانا. یعنی چی؟ یعنی به مادر پدرت مهربانی کن. نیکی کن. آفرین، خیلی قشنگه. پس معنی بسم الله الرحمن الرحیم بگو دوستات بشنون میشه چی؟ به نام خدای بخشنده. بخشنده و مهربان. رحیم یعنی مهربان. اینجا احسان به معنی نیکیه، والدین به معنی چیه؟ نیکی والدین. والدین یعنی چی؟ مادر پدر. آفرین گلم. حالا سوره عصر رو بخون. سوره عصر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر الا الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلی العظیم. میدونی صدق الله العلی العظیم یعنی چی؟ خداوند بزرگ و بلند مرتبه. یعنی خدا همه اینایی که میگه به ما راست میگه، چون خدای ما یه دونه است. خیلی قشنگ خوندی. آفرین به شما. کلاس حضور داشته باش، بعضی صحبتایی که میکنی تو خاطرت بمونه. آقای اسکندری سلام.
آی شمشکی سلام. سلام. چطوری پسرم؟ سلام گلای من، قشنگ گلای من. حالا گلای قشنگ حالا آقای شمشکی توبه کن. ببخشید. از بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانعک هو الابتر. صدق الله. بگو بسرم کمکت میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. آقای اسکندری نمیخونی؟ آقای داشته بسرم نبود. بسم الله الرحمن الرحیم. بلعص این انسان لفی خوش. آفرین. این لذیم لذین آمنو و آمنو سال حق و تواصل سو بالعق و تواصل بسب. احسن. صدق الله العلی العظیم. چرا امروز کسلی پسرم؟ ببخشید. چرا بلند شو وایسی ببینم، بشینه پاشو انجام بدم ببینم. یا علی، یا علی کو، یا علی. خب یه جور بشین که بشینه پاشو نیفتی، یا رو صندلی باید بشینی. بشینه پاشو چی کار میکنی؟ برعکس انجام میدی. آره مثلا بگی بشین پاشو، مثلا بگی آفرین بشین. نه همون خودت باید وایسی پاشو. حالا بشین و پاشو برعکس. حالا دوباره امتحان میکنیم. 1 2 3 پاشو. آفره نشستی. پاشو بشین. ببین تمرکزتو امتحان میکنم. تو خونه تمرین کن. از هر دو شما ممنون. پسرم تمرین تکرار کنی سوره بلعصر. آقای شمشکی، آقای شمشکی خب شما سلام. سلام پسرم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصل بالحق و تواصل بالصبر. صدق الله. صدق الله علی العظیم. سلام آقای محمدی. سلام آقای سربالوان. سلام. سلام گلم. آقای سربالوان خوبی؟ سلام. سلام گلم، من تصویری تو رو ندارم. آقای محمدی آخه من از آیپد دارم کار میکنم. خب میرم یه دارم به تلویزیون از موبایل مامانم میرم تو پرده صدا. خب آقای محمدی من یه لحظه من صدای شما رو بگیرم که آقای محمدی چون تصویر نده ازش سوال کنم که آقای محمدی صدای منو داری؟ آقای محمدی صدای منو داری؟ آقای محمد. بله من صداتون دارم. میخواستم سوره بلعصر رو بخونم. بخون بسرم. منتظرتم.
والعصر. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر. ان الانسان لفی خسر. ان الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. آفرین گلم. صدق العلی العظیم. صدق الله العلی العظیم. پسر یه بسم الله الرحمن الرحیم میدونی یعنی چی؟ یعنی به نام خداوند بخشنده مهربان. خیلی آقایی. تمام تکالیفات ارسال کردی؟ بله. ممنون ازت. خیلی عالی بودی. حالا من از کلاس میبرم انت بیرون، اما تو کلاس باش که بچه ها ببین چی میگن یاد بگیری. خدافظ. خب آقای سربالاوند شما بخون سوره کوثر. گفته بودم هر شب سوره های توحید، کوثر، عصر رو تکرار کنید. یه سوره یه سوره. خب بخون سوره کوثر رو. بسم الله الرحمن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک ولنهر ان شانک هو ابتر. صدق الله العلی العظیم. آفرین گلم. الان مانیتور رو نگاه کن. این تصویر میخواد میگه به پدر مادر چی کار کنی؟ نیکی کنی. خب الان آیه چی پیام قرآنی چی بود اون بالا نوشته تو مستطیله؟ و بالوالدین احسان. احسان گلم یعنی چی؟ یعنی به پدر و مادرتون نیکی کنید. قربون تو بشم. خیلی عالی بود. از شما ممنون پسرم. تمرین تکرارت عالی بود. با شما بود. اما تو کلاس باشی پسرم و از کلاس آقای اشراقی حضورت اعلام کن. سلام خانم اشراقی. آقای اشراقی خوبی؟ خوبم. خوبت بخیر. معنی بسم الله الرحمن الرحیم یعنی چی؟ چی؟ معنی بسم الله الرحمن الرحیم یعنی چی؟ به نام خدا وند بخشنده مهربان. بله. نیکی به پدر مادر چه پیامی بود در عربی؟ بابای باله لنده احسان. احسن. حالا سوره یه بریم صفحه بعد. صفحه بعد این صفحه به شما چی میفهم؟ به ما میگه چی؟ این صفحه نگاه کن. زود سریع تعریفش کن. آقای زرگرزاد اعلام نکرده حضورتو. خب بابا در بجم. بله. بابا در اون آب میریزه برای برای خودش. آقا جونش هم آب داره. مادر بزرگ بچه ها نگاه کن. اشراقی بابای علی داره آب میکنه به کوها. نیچی داره میکنه. نیچی. آره بچه بله برای باید مختره در آن کمک مامانش کن غذا رو ببرن. کار کردن به پدر مادرشون؟ کمک کردن. کمک کرده یعنی چی کار کردن به پدر مادرش؟ نیکی. آفرین گلم. حالا آقای زرگرزاد شما که اومدی صدای منو داری؟ سلام پسرم خوبی؟ صدای منو داری پسرم؟ خب پسرم سوره توحید رو بخون. اعوذ بالله. اعوذ بالله شیطان الرحیم. قل والله احد الله الصمد. لم
لام یک کن لهو کفاند. آفرین پسر گلم. یا حالا تو این صفحه بعدی نگاه کن، پدر بزرگ اومده خونه علی و زهرا. اون هرگز ها تصویر رو نگاه کن. دیدی؟ خانم جان با خارج شدیم خیلی کوچیک تصویر براش. بذاریم من بود بکنم. باش داره میبینه تصویر. خب من میتونم بزرگ کنم. میگفتی بزرگ. من گفتم کتابشون جلوشون بازه. پسرم نگاه کن آقای زرگرزاد که صدا آقا صدا هستی. این هدیه یه پدر بزرگ. پدر بزرگ یه روز تصمیم گرفت بره خونه یه نواهاش. اسم این پسر دختره چی میذاری؟ یه نواهای پدر بلند بگو. زهرا چی؟ و خب بگو بلند بگو. زهرا زهرا و امین. خب زهرا و امین در رو باز کردن پدر بزرگ گفتن چی؟ سلام. سلام. سلام چی میاره؟ سلامتی. آفرین. اما پدر بزرگ باید نگاه کنی دستاش پشتشه. میبینی؟ میبینی؟ چی ها بردود برای امین و زهرا؟ چی ها برده بود براش؟ جادو آورده بود. خب میتونم به تصویر خوب نگاه کن. این تصویر من دوسته دیگتم سوال کنم. خیلی خوب بود. سوره توحیدم خوشگل خوندی. تو کلاس حضور داشته باش که بچه هم میگن گوش کن. آقای مویز چی؟ سلام. سلام. سلام گلم خوبی؟ صدا و تصویر من دارم. خب آیا اسماعیلی هم فقط تصویرش بیاد. سلام گلم یه خود صورت رو بیشتر ببینم. آها خب آقای مویز چی خوبی؟ من اینجا تو تصویر از تو سوال میکنم. هدیه اون گفتش که من این کاری کنم که تو تصویر بهتر بشن. آره پسرم. بله پسرم من خواستم تصویر خوشگل تو ببینم. خوبی شما؟ صبحت بخیر. ببین پدر بزرگ یه روز تصمیم گرفت بره خونه نواهاش. وقتی اومد خونه نواهاش زنگ زد، علی و زهرا دویدن در با کردن به پدر بزرگ گفتن چی؟ چی گفتن؟ گفتن سلام. سلام. پدر بزرگم جواب داشت گفت علیک سلام به نواهای قشنگم. علی و زهرا اون موقع کرونا نبود، پریدن بغل با بزرگشون. با بزرگشون رو بوس کردن. اما بابا بزرگ پشت سرش چیزی رو پنهان کرده بود. چی بود؟ کادو. کادو رو. حالا به تصویر دومی. علی و زهرا پدر بزرگ رو دعوت کردن تو، اما فکرشون مشغول بود. تو فکرشون چی بود؟ اینکه کادو. درباره کادو فکر کردن. درباره کادو حرف می زدن. که ببینن تو این کادوه چیه. علی میگفت شاید مال منه. زهرا میگفت شاید مال منه. بعد علی دوباره گفت نه شاید برای هر دومونه. بعد دوباره به هم دیگه گفتن چی برای ما چی ها برده. خدا کنه کادو رو زودتر به ما بده ما باز کنیم. بریم صفحه بعد. آقا توضیح بده این صفحه رو. هر چی میبینی توش بگو. با بزرگشون کادو به علی داد و باز کردن دیدن که دو تا کادو هست. یه دونه واسه زهرا یک دونه واسه علی. خب حالا گوش کن من چه جوری میگم. بچه ها وقتی تصویر بالایی رو نگاه کنین، تصویر سومو دیدم تو اتاقی که پدر بزرگ رو دعوت کردن یه گلدون گله، یه قاب عکسم به دیواره، یه میزم توش موش گشتن، استکان چایی. پشت با بزرگ چی گذاشتن؟ بالش. بالش پشتی. علی و زهرا کنار با بزرگ نشستن. بچه ها میگه وقتی نیکی به پدر مادر کنی، مخصوصا پدر بزرگ مادر بزرگ و وقتی وارد میشن سریع دعوتشون کردن. علی و زهرا شما همینطور گفتن پشتی گذاشتن، بعد براش چایی آوردن. اینا نیکیه دیگه. پشتی گذاشتن پشت چای آوردن. حالا پدر بزرگ گفت
بچه ها شنیدم شما خیلی سوره ها رو یاد گرفتین. علی میخواد سوره عصر رو بخونه. ما حالا از معویز چی میخوام بخونه؟ بخون. بسم الله الرحمن الرحیم و العصر ان انسان لفی خوست ان لذین آمنو و عملو صالحات ان لذین آمنو و عملو صالحات و تباسا به حق و تباسا به صبر. تا قلا عزین علی. آفرین گلم، خیلی خوب بود. شما غیر فعال شو اما تو کلاس باش. آقای مویزشی، آقای کی اومد؟ آقای علیزاده، صدا بهش بدم. آقای علیزاده سلام. سلام. خوبه پسرم؟ خوب، شما یه سوره برای من به انتخاب خودت بخون. توحید میخونی، کوثر میخونی، عصر میخونی؟ کدوماشو؟ سوره ودیده. بخون بنا. اعوذ بالله من الشیطان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. نه نه، یه جا جا انداختی. با هم بخونیم. اعوذ بالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بل اس این انسان الا الانسان لفی خسر. آفرین، بلد بودی. الا الذين عملوا وعملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. صدق الله العلی. آفرین گلم، خیلی خوب خوندی. میدونه پیام قرآنی چی بود آقای؟ نه. پیام قرآن نیکی به پدر مادر چیه؟ وبل وبل والدین احسانا. اینجا رو نگاه کن پسرم، اینجا نگاه کن نوشته چی؟ وبل والدین والدین یعنی چی؟ سی والدین یعنی چی؟ یعنی نیکی. نه، پدر مادر احسانم یعنی نیکی. پسرم خیلی خوب بود. تو کلاس بیرون نرو، باید ببینی چیز جدید تر یاد بگیری. آقای داوودی بیاد. آقای داوودی سلام. شما غیر فعال شو پسرم. آقای علیزاده. آقای داوودی سلام، خوبی شما؟ آقای داوودی صدای منو داری؟ سلام، صدای منو داری آقای داوودی؟ بله. سلام گلم، صبحت بخیر. پیام قرآنی درس جدید ما چی اسمش؟ بخونش ببینم. وبل والدین احسانا. آفرین گلم. حالا بریم صفحه بعد. صفحه بعد این تصویر توضیح بده. خب این تصویر چی میفهمی از این تصویر؟ من یه ذره بزرگترش کنم. خب اینا دارن که بچه ها دارن به هم کمک میکنن. که به چی کمک میکنن؟ به مامانشون. خب پس نیکی به پدر مادر کردن. خب علی چی داره میبره؟ علی داره کشک و بادم جون میبره. ماست میبره، ماسته. خب زهره میخواد ببره، میگه مامان چی به من بده؟ سبزی. حالا بابا داره چی کار میکنه نسبت به پدر مادرش؟ بابا داره دوغ میریزه توی لیوانا. خب الان داره به پدر مادر خودش بابای علی چی کار میکنه؟ نیکی میکنه. خب داره براشون آب میریزه یا به قول خود دوغ میریزه که اول به مادر بزرگ داده بعد به پدر بزرگ. بچه های گلم حتما به پدر بزرگا و مادر بزرگا احترام بذارید، چون وقتی شما احترام میذه شما که بزرگ بشین به شما احترام گذاشته میشه. سوره عصر رو بخون سریع پسرم.
اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آفرین گلم، خیلی خوب بود. غیر فعال شو تو کلاس باش حتما. خب آقای شاه محمدی خوبه به سلام. سلام بخیر. بیا این صفحه رو ممنون از شما. در بزرگ با من شما چیا؟ نه نوه هست سروی داوودی رو فرض کنم. خب آقای شما محمدی، شما میتونی بگی که اومد خونه پدر بزرگ اومد خونه نوا چیکار کنه؟ چی شنیده بود؟ هدیه شنیده بود که هدیه برای شما شنیده بود که بچه ها سوره های زیادی بلدن، اومده بود ازشون براشون کادو آورده بود. خب علی و زهره الان دارن چه فکری میکنن راجع به این کادوی که هنوز باز نشده؟ هدیه پدر بزرگ دیگه. فکر داره تبه به پدر مادره نیکی کردن. خب نیکی کردن. حالا پدر بزرگ یه کادو آورده برای علی و زهرا. علی و زهرا که تصویر دوم دارن چی به هم میگن؟ دارن یعنی این هدیه باسه همم هم. سلام، یه بار دیگه من بگم تو گوش کن. ببینم یه پسرم، یه روز پدر بزرگ، من صدای شما رو قطع کنم، یه صدای چیز هست. پسرم گوش کن، من صدای تو رو قطع کنم و تصویرت هست. بچه های کلاس همه گوش کن. این هدیه قرمزه نوشته هدیه یا هدیه پدر بزرگ. پدر بزرگ یه روز زنگ میزنه، وارد خونه میشه، نواها میدونن در باز میکنن و سلام میکنن به پدر بزرگ. پدر بزرگم سلام میکنه، حالا موقع کرونا نبوده، پدر بزرگ رو بغل میکنن، بوس میکنن. اما پدر بزرگ پشت سرش یه چیزی قایم کرده بود. چی بود آقای شاه محمدی؟ چی بود؟ کادو. یه کادو آورده. پدر بزرگ رو دعوت میکنن علی و زهرا به تو اتاق، اما فکرشون مشغول بوده. درسته؟ بله. این به اون میگفت که کادوی من شاید به من آورده. با زهرا میگفت نه شاید کادوی من. آقا به نتیجه رسیدن که این کادو رو به هر دوشون گفته بگیرید. چجوریه؟ آخرا هر دوش دونه. بریم صفحه بعد. صفحه بعد. من چه پسرم شاه محمد گفت پدر بزرگ چی گذاشتم؟ احترام گذاشتم پدر بزرگ چی گذاشتن؟ نیکی کردن. کشتی. دیدی؟ یه بالش. به قول بعضی بچه ها میگن بالش، اما چون بزرگتر از بالش نمیگن کشتی. براش هم یه چایی آوردن. میدونی که تصویری؟ به پدر بزرگشون نیکی کردن، هم پشتی گذاشتن براش تکیه بده، اون براش چای آوردن. پدر بزرگ کادو رو میده به مریم و حالا من اسم میذارم، نمیتونی بگی علی و زهرا. میده به مریم و حسن. مریم و بچه من اسم رو تغییر بدم بگیم که همیشه علی و زهرا نیستم. مریم و حسن میان تو اتاق. وقتی پدر بزرگ میره نمازش رو بخونه، کادو رو با میکنن. تو کادو چی میبینی شما محمدی؟ تو کادو چیا رنگی؟ با یه خط. آفرین. یه دفتر. یه دفتر. یه چیز دیگه هم برای در... ببین نگاه کن واسه مریمه چی اون؟ پاپ اون گلسر. گلسر. آفرین گلم، خیلی خوب جواب دادی. تو کلاس حضور داشته باش. دوباره از آنش وقت باشه سوال کنم. آقای قاضی نژاد سلام. آقای قاضی نژاد سلام. سلام گلم، چطوری؟ خوبی؟
من صدا برات بفرستم صدا ندادم. سلام فاضل نژاد، خوبی؟ من صدای شما رو ندارم فاضل نژاد. سلام. سلام گلم، چطوری؟ خوبی؟ به بعد رو نگاه کن پسر گلم، این سفر رو میتونی درس چهارم قرآن بخونی. معلم روی تخته داره چی نشون؟ بچه نگاه کن، دستشو نمیزنه به اون لوحه با خطکش یا نشانگر، داره نشانگر معلم ها بزرگتره که نشون بدن که بچه ها ببینن. صدایتون بده؟ صدام بده؟ بله؟ الان صدا ما میشه؟ بس میشه، قطع و وصل میشه. خب دیگه بخاطر اینترنت. الان صدام خوبه؟ بله آقای قاضی نژاد، صدام خوبه؟ صدای منو داری قاضی نژاد؟ بله پسرم. دوباره پسرم من صدات میکنم. آقای اسماعیلی بیاد. آقای اسماعیلی سلام. آقای قاضی نژاد دوباره شما رو، قاضی نژاد بیا بی داخل. آقای قاضی نژاد، آقای اسماعیلی سلام. آقای قاضی نژاد صدای من الان داری؟ بله. خب الان این تصویر نگاه کن، معلم چی کار میکنه؟ سلام آقای اسماعیلی، شما حضور سلام گلم. الان آقای قاضی نژاد میخواد راجع به این تصویر با من گفتگو کنه. آقای قاضی نژاد از این تصویر چی میفهمی؟ انشالله به زودی همه تون بیاین مدرسه پشت این میزا بشینین و همه همدیگر رو ببینیم و درس رو بخونیم. خب چی میفهمی؟ معلم داره خب به بچه ها چه درسی رو میده؟ درس یاد میده. درس چی؟ اسم قرآن. قرآن. حالا پسرم آقای قاضی نژاد سوره ولعصر رو بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا ولعصر. ولعصر. انا انسان علی خوش آفرین. الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. آفرین گلم. پس این تصویرم گفتی که معلم داره قرآن یاد. شما غیر فعال شو اما تو کلاس باش آقای قاضی نژاد. خب آقای اسماعیلی شما سوره کوثر رو بخون. آقای اسماعیلی سوره کوثر صدای منو داری؟ آه نداری صدای من. آقای اسماعیلی صدای منو داری؟ بله. سوره کوثر، سوره کوثر رو بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. انا انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر. انا انا ببخشید درسته انا مکل هو الابصر میرسونم به تو. انا وانک مونم من بیشتر یاد اینو برات میسنم بیشتر. ببین پسرم اسماعیلی گوش بده، من بیشتر سوره ببین اسماعیلی ما گفتیم هر بچه های عزیزم هر شب سه تا سوره یاد گرفتی. سوره توحید، کوثر، عصر تکرار کنیم. مامانم بلدن کتاب تو بیا توی رخت خوابه. سوره های توحید، کوثر، عصر هر شب تکرارات بکنید چون من هر بار میپرسم باید بچه ها بدونم. خانم جانم بفرما. خانم من میتونم سوره کوثر رو بخونم؟ الان خوندی که بخون دوباره. نه ببخشم میخواستم بگم میتونم سوره ولعصر رو بخونم. بخون بفرم بخون سریع. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. صدق الله العلی العظیم. آفرین آفرین. از شما ممنون. تو کلاس باشی، از کلاس بیرون نمیری. آقای معمار نژاد سلام. آقای معمار نژاد سلام. آقای معمار نژاد سلام. سلام.
بسنم نگاه کن تو مانیتور. بله خب توضیح بده. یه بار برم سوره کوثر بخونی. بخون بسن. بخون بسن. نه ولی من دوتایی. دوتایی؟ اعوذ بالله. اعوذ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا. انا. لفی خور. تنفل. کوثر. فصله. فصله لرب ونها آفرین انا انا شانه کن هوبل هوبل ابتر آفرین صدق الله صدق الله عزیز علی و لن همین سوره رو بخونیم. بله میخواستم امروز تکالیف ما بفرستم برای خب حتما خب من چون نمیشه بفرستم حالا پسرم تکیدم برای آقای معلم داره درس قرآن رو میده. خب چی خانم؟ موویز آقای معلم کتاب قرآن. خب کتاب قرآن بشه ره ره ببین الان که کتاب رو میزه او ره معلم بشه اگه یه وقت بشه رو زمین زمین قرآن بشه. از شما ممنونم کرم حتما ارسال برسال آقای علی الو تصویرمو بگیرم؟ بله بله صدا هم بله شما خان سلام گلم آقای علای خوبم خوبی شما؟ صحبتون بخیر صبح شما هم بخیر گلم خسته نباشید سلامت باشین معنی بسم الله الرحمن الرحیم میدونی یعنی چی؟ یعنی به نام خدای بخشنده مهربان. بریم پسرم میتونی این تصویر رو برای دوستات بگی؟ کدوم این؟ بله من بزرگش کنم کلاس قرآن خب معلم داره به بچه ها درس قرآن میده از روی معلم آفرین روزه معلم روی میز معلم یه ضبط صوت یه کتاب قرآن درسی قرآنه زیر اهل قرآنه خود قرآنه آفرین گلم بچه هم همه جلوشون چیه؟ چی کتاب درسی قرآن میدونن بچه ها ایشالله که کرونا زودتر بره همه شما رو تو کلاس الان من تو کلاس نشستم اما شما تو خونه ای من تو کلاس بدون شاگرد هستم ایشالله این زودتر بشه کم بشه بره سوره بلس رو بخون بسرم سریع اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آفرین بلس ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلی العظیم آفرین گلم همه کارات عالیه غیر فعال شو آقای محمدی ممنونم خواهش میکنم پسرم آقای محمدی یا احمدی حضورش اعلام کنه آقای محمدی احیا احمدی حضورش اعلام کنه آقای دیودلی هم بیاد بچه های گلم آقای داوودی زدم ببخشید بچه های گل حضورتون نیست خب ما بریم کسای آقای محمدی احیا احمدی حضورش اعلام نکرد آقای عسقری آقای کارگری آقای عسقری سلام پسر خوبم سلام آقای کارگری سلام به روی گل هر دوتون حالتون خوبه؟ بله باید بگیم بله یا بگیم الحمدلله
الحمدلله. گفتم همیشه وقتی میپرسن حالتون خوبه بگید الحمدلله، ممنون، متشکرم، خیلی خوبم، همه اینا خوبه. خب آقای کاره، آقای اصغری گلم، بیا این صفحه نگاه کنید. من این صفحه رو کوچیک‌تر کنم که شما بیا. خودم خب بگم بیا این صفحه که نشون میدم. آقای اصغری، اصغری نگاه کن، اصغری نگاه کن، اول اصغری، وقتی میگم اصغری، اصغری نگاه کن. آقای اصغری اونا دو همه بچه هم نگاه کنن و یه شعری نوشته. زهرا اومده پیش بابا، گوش میکنه بابا قشنگ میخونه، اما باباش قبل از این که کتابشو قرآن رو واکنه، زیر کتاب قرآن چی گذاشته آقای اصغری؟ رحل گذاشته. آفرین. حالا داره زهرا فقط بیت اولشو میخونه. زهرا آرزو داره مثل باباش، مثل شما که سوره رو یاد گرفتین بخونه. من آرزو دارم مثل پدر قرآن بخونم. پدر سکوت کرد، گفت ای زهرا بیا برای من، برای من یه سوره که بلدی بخون. آقای اصغری شما سوره عصر رو بخون ببینم. سوره عصر بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. خب الان انا انا انسان سلام. ما جواب بریم، بگی حالتون خوبه، برای اینم بگی دیگه. خوبم. آفرین. آقای کارگری شما سوره کوثر رو بخون. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک